سری سروایول ماینکرافت. امروز من در خدمت شما هستم عزیزان من با مود فریکم. ای جانم ما قراره مود فریکم بزنیم. فریکم از اون جرم که نیست واسه ما که اصلا جرم نیست. ما قراره امروز مود فریکم رو بزنیم که خیلی خیلی از نظر من به شخص خفن، مود خیلی قشنگیه. الان میبینید میتونم راه برم، حتی بیام اینجا. واو، من یک زیبا هستم. آره دیگه، و با این دکمه دوباره برمیگردیم به خودمون. امیدوارم از این قسمت خوشتون بیاد. اگر خوشتون اومد حتما به من خبر بدید تا از این به بعد با فریکم بیایم و بریم شروع کنیم. اوکی، من F5 رو درست کردم خوشبختانه و دارید میبینید چقدر خفن میتونم اسکین خود زیبام رو ببینم. من یک مودی ریختم، البته شیدر پک بهتره بگیم ریختم. شیدر پک، اگر اشتباه نکنم سولار شیدر. از نظر خودم شیدر پک جالبی خواهد بود. امیدوارم همینطور باشه و لذت ببریم از این چالش. امروز قراره بریم ماین، که خیلی قرار لذت بخش باشه ماین برای من به شخصه، چون هم غذا داریم هم بقیه چیزهامون رو داریم. و من توی قسمت قبلی وقتی که این ویلیج خیلی خیلی خوشگل رو پیدا کردم، سعی نکردم که چیزاشو برم لوت کنم. واسه همین امروز قراره بریم اینا رو لوت کنیم و لذت کافی رو ببریم از این قسمت اصلا دیگه چی بگم، قسمت. آره، و قراره خیلی لذت بخش باشه چون که قراره فقط لوت کنیم همه جا رو. بچه ویلیج، بابا برو اون بر عزیزم، زشت من چندش رو مخ. و یه پامکین اینجا داریم. امروز من خودم به شخصه دوست دارم برم ماین، چون لذت ماین یه چیز دیگه است. گیر کردم، کمک. لذت ماین یه چیز دیگه است. من اصلا یادم نیست از کجا اومدم. خیلی بدبخت شدم دیگه، چون اصلا یادم نیست از کجا اومدم. بگو چست داری حاجی؟ کل ویلیج پر چسته، اصلا پشمام. اینجا دیگه اوکی دیگه، ویلیجر دونیمون رو برپا کنیم. البته اینجا نه بابا، همه جا. پشمام، هم گلد داریم الان، هم صدل، هم بقیه آیتم. آقا من اون یکی ویلیج رو گم کردم، نباید مینیمپ چیزی. شما چیکار؟ قطاره مگه؟ آقا قطار نیست. واه آقا، مود 3D رو عشق میکنید. خودم مود جدید ریختم، رفتم یه عالمه گشتم یه ریسورس پک به درد بخور بریزم و الان ریختم. خودتونم دارید میبینید خیلی جذابه این ریسورس پک. گفتم که به اصلا چی بگم، واقعا من الان چی بگم، انقدر این ویلیج پرو پیمونه، پر شدم. یعنی ببین آیتمام دیگه جانر یک استک نون باورتون میشه، یک استک نون. آقا من اون چیزایی که نمیخوام تو پرتاب کنم اینجا. اولیش اینه 63 تا سید من دستم چیکار میکنه؟ خب اینم بنداز، به کارمون نمیاد. آقا اینا رو بیار دستم بی زحمت. آقا مرض داری. خب اینا رو اول بذار اینجا. آره دیگه، الان خوشبختانه آیتم زیاد داریم. بذار خوشی غذاها رو 28 تا غذا، اصلا باورم نمیشه. غذا مزه زیاد داریم. بذار من آیتم کمامو بریزم داخل این، میشه که راحت ترم هستیم دیگه، پر نمیشیم زود. کلاهو به کلاه داریم الان. به ماما میا، من نمیتونم بذارم. با چرا؟ خب یه آپدیت مسخره، همش این آپدیت های مسخره فقط بیا تو بازی. یه آپدیت به درد بخور از اون روز سالا نمیبردی تو بازی. اوکی آقا، ما یه دونه باندل دیگه هم داریم. به آقا، باندل دیگه اون از چی پر کنیم؟ الان همه امرالد رو بتونم. واه عالیه، امرالد گذاشتم توی اون یکی. اینا چرت و پرتامونو بذارم توی این یکی مثلا. این اگه پر نکنه خوبه. پر کرد به درد نمیخوره. بذارش اینجا. این پر کرد آقا، نه ولشون. بذار اینا رو بندازیم اینجا، اینو بذاریم داخل این. بعدم اینو جا بشه. واه جا نشد حاجی، ولش کن. جا نشد. بذار اینا رو بذاریم اینجا. با من چرا انقدر با موسم بد کار میکنم؟ بلد نیستم از موس استفاده کنم. اوکی آقا، من اینم بپوشم. چه آرمورایی گیرم اومد. یعنی ببین یه سری شروع کردیم پر آرمور، یعنی اصلا به جای خود بازی من بیشتر آرمور دارم. اوکی آقا، ما کل این ویلیج دونی و از اینو چک نکردم ببینم چیزی داری یا نه. آها همین کرافتینگ تیبلته. حاجی نصف اینا فقط 3 بعدی شدن، فقط نصفشون. ولی اوکی آقا، ویلیج به درد بخوریه، به کارم میاد. بذار ببینم من الان اگه زدو اون ویلیج کجاست، کمک بده رسونید به من. ببین جهت‌های مختلف رو میتونم امتحان کنم دیگه. من الان اینجا هم زدو بزنم میبینید کجام، چون نمیتونم بپرم. چقدر از این مسخره های اینجاست. کمک.
اینجا رو فکر کنم نیومدم حاجی، اینجا جدیده. آره فکر کنم اینجا جدیده. اگر جدید باشه یعنی دارم اشتباه میام، باید اونوری برم. آره آقا، آره باید اونوری برم چون که زیرا. بابا افتادم تو اینا. ببین فکر کنم همین وری باید بریم دیگه، نخورم به این آتیشه. به بچه ویلیجر. اوکی آقا فکر کنم درست داریم میایم، فکر کنم. وای شب شده. اوکی ایو میزنیم، بدمونو میاریم، ایو میزنیم، بدمون آیتم چندم؟ 7. میخوابی. خب آقا چه خبر؟ یه کمی خوشحالم که سری سروایول شروع کردیم چون هم لذت کافی رو میبرم. اوکی من هنوز نفهمیدم راه من کدوم طرفی بوده، ولی احساسم بهم میگه این طرفی بوده. اصلا هم دارم از شدت عصبیت نمیمیرم. آقا فکر کنم همین طرفی بود، فکر کنم. چقدر خوبه جهتش. یه گاو. من چرا بس کردم؟ بپر بزن. اوکی گاو. بپر بزن، بکش، بمیر. اما واه چقدر چیزای زیادی داره. ولش کن، خوکه رو نمیزنم. خدای من ویلیجم پیدا کنم، من تلاش کردم برای این ویلیج. بذار ببینم من اگه الان من یه دکمه تنظیم کرده بودم واسه چیز بود، الان گمش کردم. کمک گیر کردم. فکر نمی‌کنم این طرفی باشه دیگه، ولی حالا ما داریم میگردیم، هیچ ایرادی نداره. چون من یادم از یه آبی اومدم پایین بالا تا جایی که یادمه. آخه اون ویلیج هم اونقدر چیزی نداشت، ولی میدونید چی میگم، کشاورزاش برای من مهم بودن، یعنی نیازمون میشه در نهایت. چه تردل دارم میبینم، فکر کنم همین طرفیه ویلیجمون. زدو بزنم الان میبینم قشنگ. اوکی ایراد نداره، ما آپشن رو میزنیم، وارد کنترل. ما آپشن رو میزنیم، یعنی الان ما اینجا این تب رو بزنم، زدو بگیرم، تمام. آقا همین راهیم فکر کنم. من حالا میرم ولی دارم خوشبختانه. چهارو میگم غذا مهمترین چیزه. خدا ماشی داریم در نهایت. اینو میزنیم، اینو میگیریم. کاش قایق میساختم صورتم سریعتر میشد. شنای اون رفیق رندومم که آقا من فقط دیگه الان من دبلیو رو گرفتم، دارم میرم جلو. Oh no god, oh no god, oh no god, oh no god. نمیدونم دارم چی کار میکنم. اوکی پیدات کردم عزیز دلم. من پیدا کردم این مینی مپ دهن سرویسو. حالا میفهمم مثلا یه ویلیج جدیده. نه آجی همین. یادمه اینجا گاوا رو کشتم، اونجاها با اسکرول موس خیلی سخته. همین طرفا کشتمش که چه عرض کنم، خوردمش رسما، انقدر وحشتناک. اوکی آره همین طرفاست، همینجاست. اوکی الان طبق چیزی که من فهمیدم شیفت رو بگیریم، اینو بزنیم. بعد دکمه‌شو عوض کنم، ولی خیلی مهم نیست. یو رو بزنیم میتونیم اضافه کنیم. اوکی آقا گری نو گاد دارک بزن. میذاریم چی بذاریم؟ 67 خوبه. اوکی 67. اوکی کانفرم. الان اینجا رو من بنام 67 سیو کردم داداشمی. الان ما یه 67 داریم، یه ویلیج خالی. اوکی چی کیفیت رو بنازم. اوکی الان من بعد برم ماین دیگه. قاعدتا 16 دقیقه ویدیو گرفتم هنوز نرفتم ماین، یعنی اصلا باورم نمیشه. اوکی الان ما یکم باید باندلامون رو خالی کنیم. اول اصلا من باید یه چست بسازم. چقدر نور لپتاپ کمه. اینو بزن، F7 رو بزن. واه یا نور خیلی زیاده یا خیلی کمه. الان درست شد. میگم چرا این شکلی شده. اوکی آقا ما الان فقط باید یه چست بسازیم که من نمیدونم چرا از بغل کرافتینگ تیبل اومدم اینوری، ولی مهم نیست. ما الان باید کرافتینگ تیبل که داریم، من دارم چی میگم، ما الان باید یه دونه چست بسازیم. البته بهتره دابل چست بزنیم از نظر خودم. دو تا چست میسازیم. گم کردم دکمه دبلیو رو. اینو میزنیم. اوکی الان من باید پوتیتوامو اینجا بذارم. غذا داریم ولش کن، بذار غذامو همینجا بریزم. غذا 62 تا دارم دیگه، مگه چقدر میخوام. اینم میذارم اینجا بلا که چوب بیش از حد نیازمه. تمام. اوکی اینور از چیزایی که نیاز دارم بگم بهتره. اوکی تو رو میخوام. wait a minute یعنی چی چه اتفاقی افتاده. اوکی ما باید یه باندل کلا خالی کنیم واسه همین تک به تک وسایل اون باندل رو. اینو بذار درست.
یه دونه باندل با خودمون میبریم. اوکی، من از اون افرادی ام که قشنگ آماده میخوام سفری رو برم. آرمور آهنی خوشبختانه داریم، واسه همین الان من فقط باید برم دنبال آیرن. اوکی، ما فریکم داریم دیگه، نرو پایین بی زحمت. بت دارم، آره بت دارم. اوکی، الان من فریکم رو آن میکنم، بریم پایین. که آجی پایین قاره اسپانره، یپی اسپانر چه کسی هم؟ اسکلتون. چقدر خوشحالم من الان. اینجا زامبی داریم، چیزای دیگه داریم، مهم نیست. من برمیگردم بالا. خودم کجام؟ اینجا. بمیر. wait a minute. پشما میتونم اینا رو بکنم؟ اوه من خیلی قویم حاجی. اوکی، ما اگه از این قار الان بیایم پایین پر اسکلتونه. ببین عمرن من الان بیام پایین. پس از این رو نخوایم بیام پایین، باید از این راه بریم که برسیم به این اسپانر بدبختی من، بدبختی همه ایرانی ها. اینجاش بازه. من تاش باید فایت بدم. نمیتونم. اینجاش باز اسپانره، اینم نمیتونم چستاشو باز کنم. اسپانر چه کسی؟ اسکلتون. و خوشبخت شدم دیگه رسما. اوکی، پس یعنی من دقیقاً باید این بلاکو بکنم. نه این بلاک چیه بابا؟ چی دارم میگم؟ این بلاکو بکنم. آره دیگه، ته در میام. دقیقاً بغل این ویلیجه. بذار F3 بزنم. مختصاتشو در بیارم. 357. آره دیگه 357. وای نه، ببین هم بغل ویلیج رو بکنم. اوکی، پس بذار چیز کنم، من اینو آفش کنم. اوکی، F3 رو چرا من نمیزنم؟ اوکی، بذارید الان من بیام تا بهتون بگم. حاجی فریکم واقعا لازمه همه افراده، یعنی اصلا نداشته باشی اذیتی. اوکی ما دقیقاً طبق چیزی که من دیدم باید اینجا رو بکنیم. بذار من یکی بیام عقب‌تر، فریکمو بزنم، بریم پایین با چی بود یادم نیست. wait a minute. شیفت بود. همینو بریم پایین نمیرسیم. چرا من انقدر کج وات؟ wait a minute یعنی چی؟ این خونه نبود بابا، اون خونه است. کجا میری؟ این خونه. اوکی من چطور من میتونم اینو بکنم ده عزیز؟ بذار ببینم میتونم بکنم. واقعا پشما میریزه اگه بتونم با فریکم چیز نیست بکنم. نمیتونم بکنم. فکر کردم خیلی باهوشم. اوکی آقا، ما دقیقاً یعنی اگر بخوایم، خب عزیز دل من الان نباید از اینجا بکنم، من باید از بغلش بکنم. جهنم و ضرر آقا، همینو میریم بالا. اوکی، دقیقاً بغل این خونه، یعنی همینو پشت تو بیا. اوکی، یعنی کجا میشه؟ گم کردم حاجی، فکر کنم اینجاست. بابا سر یه فریکم من دارم خودم تیکه تیکه میکنم. دوباره فریکم، میریم پایین. آها فیکس همینجاست. فریکم آف کن. اوکی آقا میریم پایین. همینو. شب شد بابا، تا من اومدم یه حرکتی انجام بدم شب شد. چه شانسی ما ایرانی‌ها داریم. بخواب عزیزم بخواب. روز 5. جالبه، ولی آرمورامون بدک نیست خدای من. فکر نمی‌کنم در عرض این همه کم بتونیم برسیم به آرمور آهنی و چرمی کامل. حتی اون چرما رو عادی به من میدادی بهتر بود، به نفعم بود. خب آقا الان خوشبختانه ما ویلیج هم داریم. باید یک فارم بسازم، اونم فارم بونمیل. حاجی چقدر من خوش شانسم. اینو بردار بیار یا نه؟ بذار اینو من ریسپانمو داشته باشم. اوکی آقا، ما اینجا من دیگه خلاصه گویی میکنم. بعضی وقتا ما اینجا سعی کردیم بریم پایین و برسیم به اسپانر اسکلتون. خیلی تلاش کردم، هی فریکم زدم بعضی وقتا که الان دارید میبینید. سعی کردم برم پایین که چه بلاکی رو بکنم زودتر برسم و بدون دمیج خوردن حل کنم کارمو. و خودتون دارید میبینید خیلی سخت بود اینجای داستان، چون که باید میدونستم که چه بلاکی رو باید بکنم تا بدون هیچ مشکلی برسم به اون اسپانر اسکلتون. بچه اگر نمیدونید اسپانر اسکلتون به چه کاری میخوره، برای اینه که ما میتونیم با اسپانر اسکلتون یک فارم بونمیل کامل رو بسازیم که خیلی میتونه به سری سوروایولمون کمک کنه. پس اگر شما هم یک سری سوروایول دارید و یک تقریبا فارم اسکلتونی میخواید بسازید، میتونید راحت از اسپانر اسکلتون استفاده کنید. با تشکر. در ادامه ما باید اینجا بیایم و سعی کنیم که زیرش رو یه جوری بکنیم که هم دسترسی به چست های اون اسپانر داشته باشیم، هم دسترسی داشته باشیم به اینکه اون رو بکشیم. حالا برای کسایی که نمیدونن این یه چیته رسما، ولی من حالا این چیت رو میزنم چون تو سری سروایول خودمونیم. شما پیشنهادم هیچ وقت امتحانش نکنید. من الان میتونم اینجا هم بکنم، شاید باورتون نشه. حالا آیتم یکمو میارم، اینم حتی میتونم بکنم، شاید باورتون نشه. و امیدوارم بتونم بلاک بذارم. گریه میکنم چون نباید اینو برن بیرون. دیدید چه شکلی رفتن بیرون. بلاک 7. وای نمیتونم حاجی. اگر
اینجا رو میتونم ولی به کارم نمیاد. بذار بکنم اینو چون خیلی به کارم نمیاد، واجب نیست. اوکی آقا، ما دقیقاً میدونید باید چی کار کنیم. اینجا رو بکن تو. اسکلتون اسپان شد ما رو ببینه فقط. بیبی اسکلتون خوبه نداریم حاجی، داشتیم الان من دیگه اینجا نبودم. اوکی الان این تقریبا اوکیه، فقط باید بریم. Oh no god no god، الان من دقیقا این همه رو باید بکشم برم تا اونجا. خیلی ناراحتم حاجی، خیلی ناراحتم. میدونی چقدر من باید بلاک بکشم؟ اوکی اوکی. No no god no god no god no god no god no god. اوکی no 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 no. اوکی من دقیقا الان میدونم باید چی کار کنم، فقط کافیه این رو بکنیم. الان فیریکم رو میزنیم، امیدوارم چیتم کار کنه حاجی، امیدوارم چیتم کار کنه. اینو که میتونم بکنم، اینو که میتونم بکنم. ببین بیاد اینجا بدبختم ها، یعنی دارم بهتون خبر میرسونم. اوکی الان بلاک هفتمو بیار. یس میتونم اینجا بلاک بذارم. اوکی خوشبخت شدیم، خیلی خوشبخت شدیم حاجی. بابا این اسکلتونا احمقن پشمام، یعنی این همه بلاک رو من میتونم فقط با فیریکم بذارم. خوشبخت شدیم دیگه، کار دیگه ای برام باقی نموند. بعد کافیه اینجا رو هم پر کنم. اوکی ایزی آقا، ایزی، اصلا ایزی کار نداشت ولی با اسپکت دارم با کریتیو آیتم میذارم رسما. وای گیر کردم، کمک. اوکی آقا الان اینجا اوکی، تکمیل، ایزی. من فقط کافیه من بیام اینجا، اینا منو ببینن کافیه برام. امیدوارم بتونم حاجی نمیرم فقط. آره دیگه بعد اینجا وایسم منو ببینه. اوکی واو ویر مینیت، سکته کردم چته. ویر مینیت میکشم الان، بدبخت ازگل بیچاره. اوکی مانستر هانتر، کشتمت کوچولو. ببین چه شکلیه الان. وایس ببینم من این یکی رو چک نکنم. بابا بنازم به این شانس، بابا بنازم به این شانس. داداش میشه بدی به همون چیزی که میخوام رو بهم اسکلتون دراپ کن حاجی. wait a minute من اونجا بگو بلاک گذاشتم، بگو بلاک گذاشتم، خوشحالم میکنی. بگو بلاک گذاشتم. آره بلاک گذاشتم. اوکی آقا من اینجا یکم AFK میمونم. اوکی این تا منو ببینه میاد اینجا. پس یه بون. اوکی بارممون تماما کار کرد. برمی نیست این چه صدایی سکته کردم. بذاری من این موزیک لعنتیشو آف کنم حاجی. نه بیا عقب. من این موزیک اینو باید آفش کنم. سکتم دادی، این چه موزیکیه؟ مستر ولوم موزیکم آفه حاجی. بلاکس رو میذاریم 50، وده رو میذاریم، وده رو بذاریم 40، نه کمتر 35. هاستایل خیلی رو مخه، پلیرزم کم، وایس کم. نوت باکس و جوک باکس که اصلا به درد من نمیخوره عزیز. کلاسیک استرو نمیخوام. دستت طلا. اوکی آقا الان اسپان کرد، میایم اینجا ما رو ببینه میریم عقب. وای منو زد تهش. یه جوری دهنتو سرویس میکنم تو عمر داری یادت نره این شکلی منو زدی. کی کشتمش. عزیزانی که خوشحالن از اینکه ما تونستیم اینو پیدا کنیم، اونم با ایکس ری. ای وای این چه جمله ای بود. کسانی که خوشحالن من این رو تونستم پیدا کنم کامنت بذارن. اوکی یس میایم عقب. مردی بیا اینجا، فقط یکو میگیریم دستمون. حاجی وایسا میتونم بپرم و بزنم. اوف جان سینایی زدمش. برای کسایی که نمیدونن وای زد من. چقدر قویه مشی، تو نورمال مودیم. من این شکلی میزنی دهنتو سرویس میکنم. کشتمت بدبخت مردی که بدبخت. اوکی 4 پلیز غذا میخوام.
آقا پس من یکم اینجا AFK میمونم، بعدش برمیگردیم و ادامه کارهایی که قرار انجام بدیم و بهتون میگم. اوکی گایز، من فهمیدم که فارم کار میکنه. الان ما دیگه قراره برگردیم طبقه بالامون که دقیقا اینجا میشه. چقدر خوش جا کندم. تو رو خدا بگو شب نشده. فکر کنم شب شده. بذار. اوه نو، اگه شب شده باشه خیلی بده. نیمه ظهره، میتونم برگردم. اوکی آقا برمیگردیم. Oh no god please no. بذار ری اسپان. وای من اسپانم چرا گذاشتم بالا؟ پس برگرد بالا سری. برگرد بالا سری. همینجا چوبیه که من گذاشتم، پس دیگه باید بیایم بالا. اوکی بخواب. شب نشده. آقا روز 6یم و در ادامه قسمت بعدی ما قراره بریم و اگر گفتید چیکار کنیم خیلی باوشید. در قسمت بعدی ما قراره بریم و از این فارممون پول بی نهایت در بیاریم. حالا بهتون میگم چه شکلی، ولی صبر کنید. لایک و کامنتتون منو خیلی خوشحال میکنه، پس حتما لایک و کامنت فراموش نشه عزیزای خودم. پس تا قسمت بعدی، بذارید من افنجو آن کنم. تا قسمت بعدی، وای بابا دهنم مصاف کردی. تا قسمت بعدی، خدافظ.